ما چرا به این روز رسیدیم؟ ما چرا به این روز رسیدیم؟ دو علت داره. یکی این که ارتباط درونیمون از الله قطع شده، دوم اتباع رسول الله را ترک کردیم. رسول الله به عرفات 2 ساعت امتی امتی رب امتی میگو، دل مبارک تکان میخورد، صدایی میآمد ای الله امتم را نجات بده. این امت امروز مریض شد، این امت امروز از سنت و بعثت و منهج رسول الله دور شد. رسول الله به عرفات 2 ساعت امتی امتی رب امتی میگو، دل مبارک تکان میخورد، صدایی میآمد ای الله امتم را نجات بده. این امت امروز مریض شد، این امت امروز مریض شد.